چو ضحاک شد بر جهان شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگار دراز. نهان گشت کردار فرزانگان، پراگنده شد کام دیوانگان. هنر خوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. شده بر بدی دست دیوان دراز، به نیکی نرفتی سخن جز به راز. دو پاکیزه از خانه جمشید، برون آوریدند لرزان چو بید. که جمشید را هر دو دختر بودند، سر بانوان را چو افسر بودند. ز پوشیده رویان یکی شهرناز، دگر پاک دامن به نام ارنواز. به ایوان ضحاک بردندشان، بر آن اژدها فش سپردندشان. بپروردشان از ره جادویی، بیاموختشان کژی و بدخویی. ندانست جز کژی آموختن، جز از کشتن و